امروز قراره با یک سری افکار خاص و قدرتمند در زمینه پاکسازی چاکراها و دریافت انرژی و نور براشون آشنا بشیم. ویدیو بسیار مهمیه برای کسایی که روی چاکراهاشون کار میکنن و خلاصه خیلی از تجربیات و تحقیقات هم در زمینه افکار برای چاکراها رو میخوام بهتون بگم و به صورت تخصصی بریم ببینیم که چه ذکری برای پاکسازی اون چاکرا مناسبه و چرا این ذکر برای اون چاکرا مناسبه و تاثیراتی که روی در واقع تعادل و انرژی اون چاکرا داره چی هستن و اینطوری خیلی راحت میتونید متوجه بشید که تو چاکرایی که ضعف دارید چه افکاری مناسبش هست. این ذکرها طوری انتخاب شدن که هم برای اون چاکرا عالیان و هم برای کالبد انرژیایی مرتبط با اون چاکرا یا همون بدن انرژی ما و کمک میکنن که کالبدهای شما هم پر انرژی تر و سبکتر بشه و اصطلاحاً کالبدها هماهنگی بیشتری با جسم پیدا بکنن. ببینید دوستان، چاکراها دروازه‌های انرژی بدن هستن. انرژی از ناحیه جلویی چاکراها معمولا وارد میشه و از ناحیه پشت چاکراها خارج میشه. خب و هر چاکرایی یک دهانه جلویی داره، یک دهانه عقبی و ما از این طریق انرژی های مد نظرمون رو در موارد مختلف دریافت میکنیم. همون جور که میدونیم وجود ما هم از خداوند هست و هر چاکرای ما با یک فرکانس از اسماء الهی تنظیم میشه یا انرژی میگیره یا با اون هماهنگی فرکانسی داره. متوجه شدید؟ ببینید ما میتونیم برای اون چاکرا مانترا هم بگیم، خب اما در واقع ذکرها، چون مانترا هم یعنی همون ذکر دیگه، ذکرهایی که از اسماء نوری و اسماء الهی هستن خب اینا بسیار بسیار قوی‌تر، عمیق‌تر و اثرگذارتر هستن که حالا من در مورد تفاوت اثرات مانترا و ذکر بعداً توی ویدیو جداگانه صحبت میکنم. حالا بیاین چاکرا به چاکرا بریم بررسی بکنیم که چه ذکرهایی براش مرتبطه و وقتی هم که دلایلش رو بهتون میگم اون وقت خودتونم تایید میکنید که بله این ذکر دقیقاً مناسب همین چاکرا هستش. اول بریم سراغ چاکرای ریشه. چاکرای ریشه مربوط میشه به احساس امنیت، ثبات، بقا و اتصال ما به زمین، اتصال انرژیایی ما به زمین. وقتی که این چاکرا مشکل داشته باشه معمولا اون فرد دچار ترس، دچار ناامنی، دچار بی‌اعتمادی، دچار عدم ثبات میشه و اتصالش با زمین یه مقداری کمتر میشه. یکی از ذکرهای بسیار فوق‌العاده برای چاکرای ریشه ذکر یا متین هست، یعنی ای استوار. این ذکر انرژی چاکرای ریشه رو بسیار قدرتمند میکنه و جلوی لرزش فرکانس های پایین رو میگیره و ببینید معنیش هم چقدر در واقع تناسب داره. استواری با اون مواردی که در مورد چاکرای ریشه خدمتتون عرض کردم، ثبات، بقا، امنیت. ذکر بعدی یا قوی هست که باعث میشه پایه انرژی در بدن در واقع محکمتر بشه و حس قدرت و اطمینان ایجاد میکنه برای فرد. ذکر بعدیش هم یا مؤمن هست که برای ایجاد احساس امنیت در وجود اون فرد. ذکر یا مؤمن یعنی ای کسی که امنیت میبخشی و ببینید چقدر اصلا انگار برای چاکرای ریشه اصلا ساخته شده باشه این ذکر و در واقع از اسماء الحسنا هست البته این ذکر و فوق‌العاده است برای کسایی که احساس عدم اطمینان دارن و بسیار بسیار انرژی فوق‌العاده و خالصی رو به چاکرای ریشه میبخشه. چاکرای بعدی چاکرای خاجیه هست که مرکز احساسات هست. البته احساساتش با احساسات چاکرای قلب فرقش اینه که خب احساسات سطوح پایین تریه و مرکز لذت هست، مرکز خلاقیت هست و مرکز نیروی جنسی هست. وقتی که این چاکرا در تعادل نباشه فرد معمولا خیلی نفسانیه، خیلی لذت جو شدید هست یا اون فرد خیلی دچار وسوسه ها میشه معمولا و حالا برعکسش از اون برم اگر خیلی کم باشه انرژی تو اون ناحیه خب نیروی حیات فرد کم میشه و اونم مشکلات خودشو داره. ذکری که برای این چاکرا فوق‌العاده است ذکر یا قدوس هست که انرژی های نفسانی رو در واقع متعادل میکنه، انرژی های آلوده رو. بسیار بسیار فوق‌العاده است برای پاکسازی این چاکرا. و ذکر بعدیش ذکر یا لطیف هست که فوق‌العاده است، نرم کننده است، اصطلاحاً آرام کننده است برای جریان انرژی بدن و کمک میکنه که فرد بتونه تعادل و آرامش بیشتری رو داشته باشه و یک احساس لذت خوب، متعادل و غیر نفسانی بیش از حدی رو تجربه بکنه.
ذکر بعدی که فوق‌العاده است و بی‌نظیره برای این چاکرا، برای کسایی که مشکلات حرص شدید دارن، یعنی خیلی حرص به مثلا پول داره، حرص به رابطه داره، حرص به شهوات داره و ذکر یاغنی باعث میشه که این در واقع فرد تمایلاتش تنظیم بشه، متعادل تر بشه و اون حس کمبود شدیدی که توی وجودش هست در واقع رها بشه ازش، غنی بشه، در واقع از کمبود رها بشه اون فرد و به یک آرامش و طمأنینه خوبی دست پیدا بکنه. ببینید چقدر غیر مستقیم کمک میکنه به این چاکرا. فردی که حرصش کمتر بشه کمک میکنه آرامش بیشتری داشته باشه و از زندگیش لذت ببره و از اون طرف هم بتونه مثلا خلاقیت بیشتری داشته باشه، با احساساتش بیشتر در تماس باشه، تا کسی که همش درگیر حرص و طمع و فشار و رقابت و اونجور مسائل هستش و اسیر نفس خودش هست اصطلاحاً. و کلا کسی هم که تمایلش به یک چیز بیش از حد زیاده، یعنی یه ذره غیر قابل کنترل شده، بیش از حد شده، اون فرد در واقع نشون دهنده اینه که چاکرای دومش از تعادل خارج شده. بریم سراغ چاکرای سوم یا چاکرای خورشیدی که خب بالای شکم قرار داره. این چاکرا خیلی حاله خیلی زیبایی هم داره. این چاکرا مرکز قدرت، انرژی و کنترل هست توی وجود ما. همچنین عزت نفس ما هم به این چاکرا در واقع برمیگرده و عزت نفس، اراده شخصی، ذکری که خیلی برای این چاکرا فوق‌العاده است، ذکر یا مقتدر هست، در واقع اقتدار الهی رو در وجود اون فرد جاری میکنه. ذکر بعدی ذکر یا قهار هست که این ذکر خصوصا برای کسایی که درگیر موجودات مزاحم هستن بسیار فوق‌العاده است. من تو ویدیوهای مختلف گفتم اینو خدمتتون. ذکر بعدیش ذکر یا عزیز هست که عزت درونی فرد رو افزایش میده و بسیار بسیار مهمه. نیمی از چاکرای خورشیدی مربوط میشه به این مسائل و نیم دیگه‌اش مربوط میشه به قدرت شخصی و اراده و امثالهم. فقط حواستون باشه دو تا از ذکرهای چاکرای خورشیدی یعنی یا قهار و یا مقتدر جزء اسماء جلالیه هستن و در تعداد بالا بایستی با وضوح گفته بشن. پس در موردش دقت بکنید که من در مورد آموزش‌های مربوط به ذکرهایی که وضوح لازم دارن توی کانال گذاشتم. در مورد آموزش‌های ذکر گفتم، میتونید ملاحظه بفرمایید. چاکرای بعدی چاکرای قلب هست که مرکز عشق، مرکز بخشش، مرکز ایمان، مرکز خیلی مسائل احساسی و عاطفی ما هست و وقتی که دچار انسدادها میشه، یعنی مقداری سطح انرژیش کمتر میشه، معمولا فرد سرد میشه، بی احساس میشه، ارتباطش با دیگران مشکل پیدا میکنه و کلا یه غم پیدا میکنه توی زندگیش. ذکر مخصوصش یا ودود هست که بسیار فوق العاده است برای این چاکرا و عشق الهی و مهربونی بی قید و شرط تو وجود آدم پرورش میده. ذکر بعدیش یا رحمان هستش که رحمت و آرامش فوق‌العاده‌ای رو میاره. ذکر بعدیش ذکر یا شکور هست که ارتعاش قدردانی و شکرگزاری رو در واقع تو وجود انسان پرورش میده. بسیار کمک کننده است، یعنی شکرگزاری خودش بسیار بسیار در پاکسازی این چاکرا موثره و ذکر الحمدلله هم برای این چاکرا میتونه بسیار مفید باشه که من در مورد ذکر الحمدلله یه ویدیو جداگانه توضیح دادم در موردش. چاکرای بعدی چاکرای گلو هست که مرکز بیان، صداقت، حق گفتن و ابراز کلا دیگه. بخوام به صورت کلی بخوام بگم، حالا بعدا در مورد چاکراها بیشتر صحبت میکنم و توضیحات مفصلی میدم در مورد هر چاکرا که دقیقاً انرژی های اون چاکرا، خلقیات مرتبطش رو بتونید بشناسید و خودتون تشخیص بدید که واقعاً تو کدوم چاکرا مشکل دارید. این چاکرا پس مرکز بیان ماست. ذکرهای مخصوصش یا سمیع هست و ذکر یا ناطق بالحق و این ذکر فوق‌العاده است برای این چاکرا. یا ناطق بالحق خیلی قوی تره. بعد ذکر بعدیش ذکر یا حق هست که خب این البته این ذکر خب خیلی به چاکرای مختلفی میخوره ولی به این چاکرا بیشتر و ذکر به نظرم یا سمیع و یا ناطق بالحق رو بگید فوق‌العاده است برای این چاکرا. اما بریم سراغ چاکرای چشم سوم که مرکز شهود، بینش، ادراک ماورایی و درک انرژی ها برای فرد بسیار بسیار بازتر میشه و کلا ذهن اون فرد هم مثلا کلا خیلی شفافتر کار میکنه دوستان، فقط مسائل ماورایی نیست. یعنی چاکرای چشم سوم فوق‌العاده است در اینکه ذهن فرد اصطلاحاً تیزتر بشه، حافظش بهتر بشه، تمرکزش بهتر بشه و خیلی مسائل مرتبط با ذهن رو
انرژیش از این ناحیه تامین میشه. ذکر یا بصیر براش فوق العاده است، یعنی اینکه دید از نور الهیه، نه از چشم در واقع فیزیکی. ذکر یا نور هم براش فوق العاده است. به نظرتون چرا ذکر یا نور؟ چون اسم نور و انرژیه؟ نه، چون روشن کننده راه درونی فرده، یعنی فرد بینش پیدا میکنه. توجه، به خاطر این ذکر یا نور رو برای چشم سوم به کار میبرن بیشتر. ذکر بعدیش یا حکیم هست که این ذکر فوق العاده است برای اینکه فرد بتونه نشانه ها و رویاهاش رو بهتر درک بکنه، حالا اون چیزایی که تو مدیتیشن های عمیق میبینه یا توی خواب میبینه. چاکرای بعدی چاکرای تاج هست که خب بالای سر جایگاهش و در واقع اتصال به آگاهی الهیه. کسایی که علاقه دارن به بعدهای بالاتر که نوری هستند راه پیدا بکنن، بسیار مهمه این چاکرا و حس وحدت با کل جهان رو در وجود ایجاد میکنن. در مورد ذکرهای این چاکرا باید یه سری چیزای دیگه مد نظرم بود، اما اینطور بهم الهام شد که ذکر یا الله رو بگم. واقعیت چرا؟ چون نام اعظم هست و اتصال مستقیم و ارتعاش مستقیم هستش. و همچنین ذکر یا نور و سماوات و الارض، ای نور آسمان ها و زمین. این هم یه جوری اتصال خالص با انرژی های الهی و فرکانس بالا محسوب میشه. پس دوستان دیدیم که هر چاکرا انگار یه زبانی داره که اسماء الهی مرتبطش مثل در واقع کلیدهای اون زبان هستن و کمک میکنن که اون چاکرا متعادل بشه، انرژی بگیره، تنظیم بشه و کالبد مرتبطش. شما میتونید هر روز این ذکرها رو به ترتیب از پایین به بالا بگید، یا هر چاکرایی که مد نظرتونه احساس میکنید درش ضعف دارید میتونید ذکراش رو بگید. البته ذکر گفتن یه سری اصول داره که من تو ویدیوهای مربوط به ذکر گفتن یه سری آموزشاشو خیلی خلاصه و کاربردی گفتم که در واقع بتونید ازش بهره مند بشید. حالا ذکرهای چاکراها رو میتونید در حین مراقبهشون بگید، میتونید در واقع زمانی از شبانه روز بگید، فرقی نمیکنه. چه زمانی که پاکسازی چاکرا انجام میدید، چه زمانی که میخواید در طول روز یک سری اذکار رو بگید، میتونید اونها رو انتخاب بکنید و فوق العاده است برای چاکراتون و بسیار قدرتمند و کمک کننده هست برای اینکه بتونید انشالله راحت‌تر و آسان‌تر چاکراتون رو پاکسازی بکنید. انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. فعلا خدا نگهدارتون.